سلام مجدد. امیدوارم دوستان حالتون عالی باشه. امروز هم در خدمتتون هستم با کالوکیشن های آیلتس در مبحث رایتینگ که البته خب این کالوکیشن ها رو شما در سپیکینگ هم میتونید استفاده کنین. ما مبحث adjective noun combinations رو خواهیم داشت مجدد و آخرین پارت ما هست در این مورد و در پارت های بعدی میخوایم بریم مطالب دیگه ای رو کار کنیم در ارتباط با کالوکیشن ها. حالا در پارت های بعدی میریم وارد بحث ورب و ادورب و اینها میشیم. خب قبل از هر چیز خوشحال میشم چنل رو سابسکرایب کنین، ما رو به دوستانتون معرفی کنین. اگر هم از تماشای این ویدیو لذت بردین لایک و کامنت رو فراموش نکنین. بریم ما هم یه کار کنیم. خب اولین واژه ما تو 4 تا کالوکیشن رو خواهیم داشت در یک جمله. من جمله رو میخونم و بعد کالوکیشنش رو بررسی میکنیم. It is often said that living conditions، اولین کالوکیشن ما، شرایط زندگی. Living conditions have improved immeasurably in the last few years. Most of us now have access to running water، با آشامیدنی دسترسی داریم، and a constant power supply. Power supply. کالوکیشن بعدی ما هست power supply. In addition, modern conveniences such as fridge freezers are now far more common. وقتی میخوایم در مورد پیشرفت‌های تکنولوژیکی در زمینه حالا ابزار زندگی صحبت کنیم، میتونین به جاش از واژه modern conveniences هم استفاده کنین، یعنی بتونه سینونیم بشه. مخصوصا وقتی دارین در مورد تکنولوژی در خونه مثل واشینگ ماشین و دیش واشر و اینها صحبت میکنین، اون modern conveniences میتونه واژه خیلی خوبی باشه. کالوکیشن بعدی با life expectancy، امید به زندگی. life expectancy. I find it hard to believe that average life expectancy will continue rising. ببینید من دارم میگم که از نظر من باور به همچین چیزی سخته. It has already passed 80 in some parts of the world and is surely approaching its peak. داره به حد اکثرش میرسه. کالوکیشن بعدی ما در مورد رژیم غذایی. Balanced diet. A balanced diet. It is somewhat puzzling، خیلی همچین گیج کننده است، that so many humans eat so unhealthily. There is so much information available about what constitutes a balanced diet that it simply cannot be the case that they are ignorant about nutrition. یعنی چی؟ یعنی میگه آقا این همه اطلاعات در مورد بالانس دایت در دسترس ما هست و نمیتونیم بگیم که مثلا اطلاعی ندارن در مورد تغذیه و اینها مردم. یعنی این همه اطلاعات هستش، پس همچین منطقی نیستش که بگیم اینا ایگنورنت هستن، ناآگاهن در مورد مطالب تغذیه و اینها. واژه بعدی ما sedentary lifestyle. sedentary lifestyle این سبک زندگی که طرف خیلی زیاد میشینه، مثلا سر کار فقط نشسته، تو خونه مثلا تحرکی نداره، اون رو بهش میگن sedentary lifestyle. There has been an alarming rise in the number of people leading a sedentary lifestyles. بچه lead فلان چیز یعنی یه همچین سبک زندگی رو دارن. Leading a sedentary lifestyles. از اون ور there has been an alarming rise. وقتی افزایش، همچین افزایشی که هشدار دهنده هست، نگران کننده است. خب بریم در مورد possession صحبت کنیم. من جمله رو میخونم چون 2 تا کالوکیشن رو خواهیم داشت. When refugees flee، فرار میکنن. refugees میشه پناهنده. flee war-torn regions، مناطق جنگ زده. They often have no time to collect up their personal belongings or material possessions. پس ما وقتی میخوایم در مورد وسایلمون صحبت کنیم، حالا میتونه وسایل شخصی باشه که اونو ما میگیم personal belongings و حالا دارایی های شخصیمون میتونیم material possessions هم بگیم. 2 تا کالوکیشنی هستش که میتونه مفید باشه براتون. Consequently, they arrive at resettlement camps or international borders with nothing. Resettlement
camps همون کمپ های پناهندگان رو میگن. بریم در مورد people صحبت کنیم. ما در مورد people خیلی خیلی کالوکیشن داریم، یعنی بیش از حد که بعداً در موردش صحبت خواهم کرد. الان اینجا من 4 تا یا همون 4 تا کالوکیشن رو باهاتون کار میکنم. یکیش وقتی میخوایم در مورد حد اکثر افراد صحبت کنیم، تعداد زیادی، اکثریت افراد، میتونیم واژه majority رو استفاده کنیم، ولی اگه میخوایم یه مقدار تاکیدمون بیشتر باشه از vast میتونیم استفاده کنیم. مثلا the vast majority of those questioned، یعنی تعداد خیلی زیادی از اون کسانی که ازشون سوال پرسیده شد stated that they were relatively satisfied with their current employment and had no plans to look for alternative work. The vast majority. حالا بعضی وقتا هست ما داریم در مورد اقلیت صحبت کنیم و اقلیت‌های قومی که اون رو ما بهش میگیم ethnic minorities. Ethnic minorities. Many members of ethnic minorities feel that they are discriminated مورد تبعیض قرار گرفتن discriminated against in subtle ways which are hard to measure. For instance, they are less likely to be successful at a job interview and are detained by police officers more frequently than others. بازداشت شدن detain. واژه بعدی ما هم مربوط میشه به minority، ولی حداقل افرادی که اتفاقا دیدگاه‌های خیلی متعصبانه‌ای دارن در مورد یک موضوع. اونو ما تو انگلیسی بهش میگیم vociferous minority. vociferous minority یعنی اون حداقل افرادی که اتفاقا یه دید متعصبانه‌ای هم دارن. مثلا following changes in social attitudes, most people now strongly support the rights of gay men and women to marry. حالا آقا با توجه به این حالا تغییراتی که توی رفتارهای اجتماعی صورت گرفته، خیلی از افراد واقعا سپورت میکنن این ایده رو که افراد گی، حالا همجنسگراها، بتونن با هم ازدواج کنن. از این طرف حالا یه سری افراد اقلیتی هم هستن که اتفاقا خیلی متعصب هم هستن. There is still a vociferous minority which strongly opposes the right of homosexuals to adopt children. پس وقتی دارین در مورد اقلیت صحبت میکنین که یه مقدار متعصب هستن و مخالف یک ایده رایج هستن، میتونین از این کالوکیشن استفاده کنین. واژه بعدی ما، کالوکیشن بعدی ما در مورد مردم، عموم افراد هست که ما به جای people میتونیم از general public استفاده کنیم. The general public tends to support the reintroduction of capital punishment. پس به جای people خیلی جاها شما میتونید از the general public استفاده کنید. بریم در مورد feelings صحبت کنیم. کالوکیشن هایی که در این بخش خواهیم داشت حدود 6-7 کالوکیشن داریم. کالوکیشن بعدی ما در مورد اون اجبار یا الزام اخلاقی هست که مثلا باعث میشه شما یه کاری رو انجام ندین. اون رو ما بهش میگیم moral obligation. مثلا we as a society، ما به عنوان بخشی از جامعه have a moral obligation to ensure that all children are adequately clothed, fed and sheltered. کالوکیشن بعدی ما mixed feelings هست. قبلا هم در موردش صحبت کردم. mixed feelings موقعی که شما نه با یک چیزی نظرتون مثبت نه منفیه، همچنین یه حس دگرگونی دارین، یه حسی دارین که نمیتونین بیان کنین یا نمیتونین دقیق بدونین حستون چیه، موافقین، مخالفین، قبول دارین، قبول ندارین. اونو بهش میگیم mixed feelings. I have mixed feelings about the impact of multinational corporations. It is indisputable that they create employment and offer job opportunities, yet at the same time they drive down costs including wages and can be quite exploitative. واژه بعدی ما اینم قبلا البته فکر کنم کار نکردیم. این خانواده ها دیدین با هم دیگه همچین جنگ و جدل دارن، دعوای خانوادگی، اون رو بهش میگن family feud. Quarrels and arguments can cause irreparable damage to relationship between family members. خب میتونه خسارت جبران ناپذیری بده. As a result of arguments and disagreements, family
family feuds can develop which take years to resolve. خب به خاطر همین بحث و جدل و این هاست که family feud اتفاق میفته که میتونه سالها زمان ببره تا حل بشه. کالوکیشن بعدی ما fervent hope. It is my fervent hope that the world will become fairer. وقتی شما یک امیدی دارین، امیدی که همچین خیلی امیدواری دارین، یعنی عمیقاً امیدوارین که این اتفاق قراره بیفته، از it is my fervent hope میتونین استفاده کنین. خب بریم کالوکیشن بعدی ما در مورد دشمنی دیرینه، یک جور نفرت دیرینه یا نفرتی که ریشه افکنده بین دو گروه افراد. اما میتونیم از deep rooted و deep seated استفاده کنیم. deep rooted و deep seated animosity. Some claim to have a deep rooted یا deep seated animosity towards migrants. یعنی خیلی های دشمنی دیرینه‌ای یا ریش افکنده‌ای در قبال مهاجرین دارن. خب کالوکیشن بعدی ما در مورد desire هست. ما یه جا هست میگیم burning desire، اون اشتیاق سوزان، میل سوزان، burning desire. Many youngsters have a burning desire to become celebrities. Burning desire. خب بریم کالوکیشن های دیگه ای که قراره کار کنیم در ارتباط با society هست، در مورد جامعه هستش و اولین کالوکیشن ما مربوط میشه به free speech، آزادی بیان. The right to free speech is in my view vital. Everyone should be allowed، یعنی به همه باید این اجازه داده بشه to say whatever they want even if what they say is offensive to others. کالوکیشن بعدی ما 3 تا کالوکیشن هست که هر 3 تا رو در کنار هم میخوام استفاده کنم برای سپورت کردن حرفم و آوردن مثال بیشتر، همینجور در واقع نشون دادن دایره لغات بالا. We need to take seriously the concerns of those who claim to have been treated unfairly because of their gender, ethnic background، پیشینه قومی، religious affiliation or sexual orientation. 3 تا کالوکیشن قشنگ رو داریم. ما وقتی داریم در مورد در واقع رفتاری که مردم با ما دارن، حالا تفاوت‌هایی که ما داریم، این تفاوت‌ها یکیش میتونه همون جندر باشه، تفاوت‌های جنسیتی، ethnic background میتونه باشه، اون پیشینه قومی ما، حالا مثلا یکی مثلا مال فلان قومه، یکی مال فلان قومه، این میشه ethnic background. یکیش میتونه religious affiliation باشه، اون دینی که ما داریم، تفاوت‌های دینی یا وابستگی دینی، حالا با یه دینی وابسته هستیم، religious affiliations و sexual orientation. پس اینا رو یادتون باشه موقعی که در رایتینگ دارین در مورد تبعیض صحبت میکنین، موضوع در مورد تبعیضه و میتونین این 3 تا واژه استفاده کنین. یک بار دیگه میگم ethnic background، religious affiliation و sexual orientation. خب بریم در جمله بعدی 2 تا کالوکیشن کار میکنیم، یکیش political leaders و یکیش downright lies. It would be a welcome change. وقتی یک تغییری خوشاینده و ما دوست داریم این تغییر اتفاق بیفته، میگیم که it would be a welcome change if political leaders started telling the truth. Most of us are sick and tired of the half-truth and downright lies which politicians try to deceive us with. ببینید خب خیلی خوبه. It would be a welcome change if political leaders started telling the truth. اگه بیا واقعا واقعیت رو بگن. همه ما، اکثر ما، most of us are sick and tired، یه خسته شدیم. از چی؟ Of the half-truth، یعنی مثلا حرفایی که میزنن نصفش راسته، and downright lies و دروغ‌های محضی که به ما میگن. پس downright lies کالوکیشن قشنگیه. half truth رو هم در نظر داشته باشید، اونم واژه قشنگی هستش.
خب بریم در مورد رفتارهای اجتماعی صحبت کنیم که بهش میگیم social attitudes. Following changes in social attitudes. حتی این جمله رو کار کردیم. Most people now strongly support the rights of gay men and women to marry. There is still a vociferous minority which strongly opposes the right of homosexuals to adopt children. خب کالوکیشن بعدی ما بچه ها اون کمپین هایی هستش که آگاهی اجتماعی رو بالا میبرن. ما بهش میگیم awareness raising campaigns. مثلا awareness raising campaigns are used to help the public to understand the seriousness of internet fraud. واژه خیلی قشنگه، کالوکیشن قشنگه. awareness raising campaigns. کالوکیشن بعدی ما human rights، حقوق بشر و civil liberties، آزادی مدنی هستش. Thankfully, over the past few decades, the issues of human rights and civil liberties has emerged as an important one. However, discrimination and other forms of injustice are still prevalent, and prisoners in many parts of the world are still tortured. Prevalent یعنی رایج، گسترده است، و torture یعنی شکنجه کردن. خب بریم کالوکیشن بعدی ما equal rights، حقوق برابر یا equal opportunities، فرصت‌های برابر برای افراد. Even though progress has been made, it would still be difficult to argue that everyone on our planet has equal rights or opportunities. Whilst some sip champagne on luxury yachts, others struggle to locate enough drinking water to keep themselves alive. خب کالوکیشن بعدی ما در مورد مناطق جنگ زده هست که ما بهش میگیم war-torn regions، مناطق جنگ زده. When refugees flee war-torn regions, they often have no time to collect up their personal belongings. Consequently, they arrive at resettlement camps or international borders with nothing. خب ما در بعضی از تاپیک های رایتینگ معمولا مثلا میاد در مورد دولت و بخش خصوصی و اینها صحبت میکنه که ما واژه های زیادی در مورد اون بخش خصوصی داریم که توسط دولت اداره نمیشه. یکی از واژه هاش non-governmental organizations هست که کالوکیشن امروز ما هست. Non-governmental organizations such as the Red Crescent can sometimes help to resolve armed conflicts. مبارزات مسلحانه رو میتونه حل کنه. خب کالوکیشن بعدی ما بحران بشری هست، بحرانی که انسانها رو درگیرش کرده. ما بهش میگیم the humanitarian crisis. The humanitarian crisis. مثلا the humanitarian crisis sweeping the region has led to the death of thousands. بچه sweep به عنوان فعل یعنی در بر گرفتن، یعنی بحران انسانی که این ناحیه رو در بر گرفته منجر به مرگ هزاران نفر شده. دو تا کالوکیشن در جمله بعدی داریم، یکیش innocent civilians هست و یکیش terrorist attacks. خب این terrorist attacks که مشخصه و innocent civilians یعنی افراد بیگناه. Innocent civilians are often caught up in terrorist attacks. Innocent civilians. و در آخرین جملمون سه تا کالوکیشن داریم، یکیش developing countries، کشورهای در حال توسعه، یکیش foreign aid، کمک‌های خارجی که میشه به کشورها، و یکیش هم economically developed countries، کشورهایی که از نظر اقتصادی توسعه یافتن، مثل چی؟ آلمان، فرانسه، امریکا، انگلستان، ژاپن. economically developed countries. خب حالا بریم جمله رو کار کنیم. developing countries، کشورهای در حال توسعه، sometimes need foreign aid from economically developed countries. بعضی وقتا کمک خارجی هم از این کشورهای توسعه یافته نیاز دارن. خب بچه ما این کامبینیشن های adjective noun رو هم به پایان رسوندیم.
در پارت های بعدی میخوایم بریم یکم adverb verb رو کار کنیم و همینطور adverb adjective رو که به شدت مورد استفاده هستش قرار میگیره و خیلی خیلی میتونه بهتون کمک کنه. و بعد هم میخوایم بریم یک سری حالا کامبینیشن های اسمی رو با هم دیگه یاد بگیریم. کلا این کالوکیشن ها میتونه به شدت تاثیرگذار باشه در بالا رفتن نمره شما در رایتینگ تسکتون. امیدوارم که از پارت امروز خوشتون اومده باشه. تا پارت بعد خدا نگهدار.